جلو دعوتشون کنه، بهشون حرف بزنه، تربیت کنه. نه، بعضیا میگن آقا شما میگید فرزند زیاد تو خونه، خب اگه زیاد شدن تربیتشون نمیتونیم بکنیم. این حرف غلطه. تربیت فرزندان تربیت تک تک فرزندان نیست، تربیت محیط خانواده است. محیط خانواده که خوب بود، چه بچه یکی باشه چه 5 تا باشه فرقی نمیکنه، خوب تربیت میشن، به طور طبیعی به طور غالب خوب تربیت میشن. پس بنابراین یحتسبهم عند الله که در این حدیث شریف هست، معناش این است که بچه رو جوری تربیت کند که بتواند پای خدا حساب کنه اون رو. حالا اگر من قدم اولادا یحتسبهم عند الله، اگر تقدیم کند اولادی را، تقدیم کنه یعنی بار بیاره، پرورش بده، ارائه بده، فرزندانی را که بتواند اونها رو پای خدا حساب بکند، حجبوه من النار باذن الله عز وجل. این فرزندان او رو از آتش الهی، از عذاب الهی دور نگه می‌دارن، مانع میشن.